ای بابا تو هم چند ساله با این گیتار داری میری میای، هیچ پخی هم نشدی. حداقل یه دوتا افتخار واسه این محل می آورد. قلب من قلب عاشق، قلب تو یه تیکه سنگون. خجالت بکش، یه خود از بچهای مردم یاد بگیر، از داداشت یاد بگیر. صبح تا شب میره کار میکنه، زحمت میکشه میاره تو این خونه. تو چی از صبح تا شب این گیتار رو دستت گرفتی؟ ای بابا باز ننه ما شروع کرده به غرغر کردن ها. تو چطوری داداش؟ چه خبر؟ راستی حقوقمو گرفتم، امروز کل شهریات رو تصفیه کردم. تو چرا مثل بقیه مسخرم نمی‌کنی؟ چون استعداد داری و عاشق خوندنی. تو که خودت عشق فوتبال بودی، چرا با فوتبال رو ول کردی؟ چون من مثل تو پشت نداشتم، داداش بزرگتر نداشتم که هوامو داشته باشه. صبح تا شب زحمت کشیدم و کار کردم که خرج خونه زندگی رو در بیارم. من که به عشقم نرسیدم، ولی نمیذارم تو هم به عشقت نرسی. اینا رو ولش کن، یه دهن برای داداشت بخون، خستگی از تنش در بیاد. چشم. چشای من. ما شبای سردم میگفتی برگردم، سنگ صبور قلبم